خب مسئله left axis خلاص شد. left axis division left ventricular hypertrophy left bundle branch block right ventricular infarction anterior infascicular block. right axis division اگر مریض right axis division باشه. right axis division کدام دیویژن بود؟ right طرف لید سه طرف راست مثبت چپ منفی. لید سه مثبت لید یک منفی لید سه مثبت رچ به یک دیگه میرسه رچ. رایت اگر مریض رایت اکسس دیویژن است مریض ممکن رایت ونتریکولار هایپرتروفی باشه. چطور بفهمیم که مریض رایت ونتریکولار هایپرتروفی است؟ یک ساین. اگر شما گای آر دلید وی یک بیشتر از 7 میلیمتر یافتید مریض ممکن رایت ونتریکولار هایپرتروفی باشه. ادوایس ایکو چون ایکو گلدن چایلز است. چرا مریض رایت ونتریکولار هایپرتروفی است؟ ممکن مریض پلمونری هایپرتنشن داره. چرا مریض پلمونری هایپرتنشن داره؟ ممکن مریض سیوپیدی باشه. ممکن پرایمری پلمونری هایپرتنشن داشته باشه. اگر مریض رایت اکسس دیویژن است آیا مریض رایت ونتریکولار هایپرتروفی هست یا نه؟ مستقیم لید وی یک ببینید. اگر وی یک آر بیشتر از 7 میلیمتر بود ممکن باشه و بعدش با شواهد بگردید. اگر چنین چیز نبود مریض لفت ونتریکولار انفارکشن بسیار مهم است. شما میفهمید 98% انفارکشن در لفت ونتریکل است. از این خاطر مهم است. ممکن هیوج لفت ونتریکولار انفارکشن باشه. یک قسمت کلانی از لفت ونتریکل انفارکت شده باشه. انفارکشن داشته باشه. از این خاطر شما پشت لفت ونتریکولار انفارکشن بگرده. شواهد به خاطر لفت ونتریکولار انفارکشن ما در مبحث اویدنس آف اسکمی میخوانیم. اگر چنین چیز نبود شما پشت رایت بندل برانچ بلاک بگردین. رایت بندل برانچ بلاک چطور تثبیت کنی؟ اگر مریض رایت اکسس دیویژن است رایت اکسس دیویژن جمع وایت نسبتاً وایت کیارس کامپلکس more than 0.10 سکند. اگر کیارس بود تا 0.12 سکند این کیارس کمی و نسبتاً واید است میگیم که مریض ممکن رایت بندل برانچ بلاک است. رایت اکسس دیویژن جمع واید کیارس کیارس واید تا 0.12 سکند. نورمال کیارس سابق ما تا 0.12 میخوندیم در صورتی که نورمال کیارس 0.10 سکند است. 0.12 کم واید کیارس است. رایت اکسس دیویژن جمع واید کیارس مساوی است با رایت بندل برانچ بلاک. باز اونم مسئله است. اگر ای اس نود است ای ای نود است ای هیز است ای بندل برانچ ای طرف راست ای طرف لفت. سیاله به اسنور به ایونور است. با این طرف هم باید منظم به این طرف هم. اینجا بلاک است. وقتی که بلاک است سیاله چی گونه میه؟ سیاله می از اینجا تا اینجا بلاک است. بعد از این سیاله میره در اینجا. باز از اینجا این تو میه در اینجا. از این خاطر اکسس چنج میکنه. اگر شما بسیار خوش شانس بودین ممکن باز شما در لیدی وی یک به شکل ام تایپ و در لیدی وی 6 به شکل W تایپ یعنی سرچپه لفت اکسس دیویژن لفت بندل برانچ بلاک ببینید. این کلاسیک است. بسیار کم خود دیدین در زندگی روزمره طبابتتان. ساده ترینش رایت اکسس دیویژن جمع وایت کیارس مساوی است با رایت بندل برانچ بلاک. اگر این مسئله نبود و مریض رایت اکسس دیویژن داشت داره رایت ونتریکولار هایپرتروفی نیست. کیارس آر بلندتر از 7 نیست در وی یک. لفت ونتریکولار انفارکشن شواهد نیست. شما میبینید در سی جی تغییراتی به خاطر انفارکشن نیست. ممکن مریض رایت بندل برانچ بلاک باشه. کیارس واید نیست. یک گزینه دیگه میمونه. مریض های پاستریور هیموفاسیکولار بلاک است. پاستریور هیموفاسیکولار بلاک نو مدیکل انویستیگیشن نو تریتمنت ناتینگ. بعض وقت امکان داره که مریض آن اکسس داشته باشه مگر هیچ از این مشکلات کلان دیگه نداشته باشه. از خاطر اینکه مبحث ما جمع کنم درباره هایپرتروفی
اول شما در ECG بعد از این فرمول هیچ گاه یادتون نمیره. تا حالا ما شما ریتم خوندیم، در ریتم ما فهمیدیم رگولاریتی رو محاسبه میکنیم، پی وی رو محاسبه میکنیم، پی آر اینتروال محاسبه میکنیم، کی آر اس دیوریشن محاسبه میکنیم، ریتم پیدا میکنیم یا ریتم میاره. مستقیم میم در اکسس که یافتیم مستقیم. اگر مریض لفت اکسس دیویژن است، آیا لفت ونتریکولار هایپرتروفی است یا نه؟ اگر لفت ونتریکولار هایپرتروفی است، اینی موارد داره یا نداره؟ اگر نداشت لفت مدل برانش بلاک است، لفت مدل برانش بلاک چی تو بفهمیم؟ لفت اکسس دیویژن جمع واید پیارس. اگر اون نبود رایت انفرشن، آیا رایت انفرشن هست یا نیست؟ شواهدش بدم. اگر نبود مندریز آنتریور فاسیکولار بلاک است، هیچ. اگر اکسس رایت اکسس دیویژن است، رایت ونتریکولار انفرشن است، ببخشید رایت ونتریکولار هایپرتروفی هست یا نیست؟ اگر هست باید آر بیشتر از 7 میلیمتر در V1 باشه. اگر نیست left ventricular infarction هست یا نیست؟ evidence for left ventricular infarction در اسکیمی میخونیم. اگر نیست مریض رایت بندل برانش بلاک است یا نیست؟ ممکن باشه. نه هست نیست. QRS ببینین. اگر QRS واید بود هست، اگر نبود نیست. اگر هم نبود مریض posterior hemifascicular block. شما امروز هایپرتروفی ها را فهمیدین، صرف هایپرتروفی و ذهنی را نفهمیدین که در هایپرتروفی و ذهنی چی تغییری به وجود میاد. صرف ما میخوایم هایپرتروفی و ذهنی را در اینجا براتون رسم کنم. ساده، خیلی ساده است هایپرتروفی. right atrium left atrium. اگر این ناحیه هایپرتروفی شود، موجی پی اگر ای تو یک اکسس داشته باشه و ای تو یک اکسس داشته باشه، موجی پی حاصل جمع از هر دو بوتین است. موجی پی قسمت اولش مربوط رایت اتریوم است، قسمت دومش مربوط لفت اتریوم است. اگر رایت اتریوم هایپرتروفی شود، این قسمت بالا میشه، دیگهش نرمال میشه. اگر لفت اتریوم هایپرتروفی شود، این قسمت طولانی میشه، واید میشه. پس موجی پی دو تغییرات میاد. اگر رایت اتریوم هایپرتروفی شود، موجی پی پیک میشه، پی ویو که به نام پالمونال ویو هم یاد میکنه، پالمونال پی ویو. اگر لفت اتریوم هایپرتروفی شود، این موجی پی واید میشه که به نام مایترال پی ویو هم یاد میشود، واید. خیلی نورمال موجی پی برای ما شما اگر ای پی بلند شود، اگر پی از 2.5 خانه بلندتر باشه، ما شما میگیم که موجی پی از پی پیک است. پی پیک با وجود میاد در صورتی که در رایت اتریوم هایپرتروفی شود. رایت اتریوم هایپرتروفی ممکن پی پالمونیک باشه. اگر پی واید شود، ما میگیم که در مایترال مشکل موجود است. از این خاطر این مایترال ویو است که اینجا هایپرتروفی میسازه و این پی واید میشود. باز تکرار میکنم، موجی پی ایره باز پاک میکنم که شما توجه یک بار باز کنین. موجی پی حاصل جمع اردو بوتین است. این پی نصف اولش مربوط رایت اتریوم، نصف دومش مربوط لفت اتریوم است. اگر رایت اتریوم هایپرتروفی میشه، طبیعی است که ایره کش میکنه که کش کدی پیک میشه. اگر لفت اتریوم هایپرتروفی میشه، ایره کش میکنه، این طرف واید میشه. اگر یک موجه پیک باشه به نام پی پالمونریک یعنی رایت اتریوم هایپرتروفی شده. اگر واید شده یعنی لفت اتریوم هایپرتروفی است، به نام پی مایترال یاد میکنه. پی پیک، پی پالمونیک، پی واید، پی مایترال پی ویو میشه. شما هایپرتروفی رو فهمیدین، لفت ونتریکولار هایپرتروفی، رایت ونتریکولار هایپرتروفی، رایت اتریوم هایپرتروفی و لفت اتریوم هایپرتروفی رو فهمیده. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدارتون.